این شخصیتی که از من ساختن توی عشق ابدی و از بیرون میبینم میگم این چیه؟ طرف تو چشای من نگاه میکنه میگه بیزنسی، قبلش میگه تو خرابی، مادرت فلانه، اینا رو چرا نمیذاری؟ چرا؟ اول منو کشیدین دفتر گفتین 1 میلیون شدی دیگه بسته، و از اون موقع طناز سکوتشو شکست. بالاخره بعد از پخش شدن قسمت 99 و اون دعوا و درگیری طناز با ترانه مشخص شد که چرا طناز اون واکنش رو نشون داده به ترانه. حالا بعضیا میگن از وحشی بودنشه، بعضیا میگن از اون تیکه وحشتناکی که ترانه به طناز انداخت، یا بعضیا میگن ادیتور جوری صحنه سازی کرده که طناز رو بده کنن. طناز داخل استوریای اینستاگرام خودش 4 تا استوری میذاره و خیلی کوبنده جواب ترانه، ادیتور، عشق ابدی و حتی پرستو صالحی هم میده و میگه که شما با من دشمن خونی هستین. چرا باید ادیتور جوری صحنه سازی کنه که من آدم بده بشم؟ و اینجا طناز میگه که من یه آدم خوب و خوشگلی هستم و نباید اینجوری خراب بشم و شما با من یک دشمنی خاصی داریم و زورتون گرفته که چرا یک دختر ایرانی به این سرعت 1 میلیون فالوور گرفته و خیلی شاکی بود که چرا ترانه باید محبوب دلها بشه. خلاصه استوریای طناز از دیشب تا حالا بعد از پخش قسمت 99 این بود که به من هیت ندید، من لایقش نیستم، من از هیچ کس عذرخواهی نمی کنم، ترانه باید بیاد دست منو ببوسه، بعدش میتونم یک نفس راحت بکشم. خلاصه خیلی عصبانی بود. از اون ورم ترانه میاد میگه که طناز میخواد با هیت بیاد بالا، وقتی میبینه که خودش این همه هیت گرفته منم باید یک زهر به ترانه بریزم که اینجوری خوب و محبوب نباشه. بریم با هم چند تا از استوریای طناز رو ببینیم که یه جوری کوبنده حرف میزنه که انگار حالا ارث پدرشو خوردیم یا چیز دیگه. متاسفانه طناز اینجا باید بهت بگم که زمانی که نقشه میکشیدی برای ترانه که بری داخل صورتش که یه جورایی فیک رفتار کنی که اونم واکنش نشون بده که بیاد باهات درگیر بشه، اینجا چوبشو میخوریم. حالا بریم چند تا از استوریای طناز رو ببینیم، بعدش برمیگردیم با استوریای ترانه شروع میکنه به توهین کردن به من و بعد رد میشه به من میگه بیزنسی، همه میدونن تو بیزنسی و سر اون من عصبی میشم. شما خودتون اگه یک نفر تو روتون وایسه بگه بیزنسی وای میسی نگاش میکنه قربون صدقش میرین؟ نه، واسم جالبه شما چقدر پیامبری، شما چقدر خوبید. بعد بقیه‌اش کو چرا کات شده؟ آقا چرا نیست؟ من از عشق ابدی میخوام بیا توضیح بده چرا از اول تا الان همش همینه. از اول تا الان تو تمام دعواها فقط ریاکشن من بوده. آقا هم کنش نشون بدید هم واکنش دیگه. چرا واکنش منو نشون میدید؟ فوش خار و مادر طرف به من میده نمیذارید؟ چند بار من تماس گرفتم با عوامل، رفتم پیششون صحبت کردم. نه اینا ادیت شده ما پیگیری میکنیم. چه پیگیری؟ کپشنا همش جهت داره، کپشنا همش توهین به منه. ادیت الان ادیت امشب برای چی اینجوریه؟ برای چی؟ منتظرم ببینم تو سیزن دوم کیو میخواین اینجوری خورد کنین. چرا روزای اول منو کشیدین دفتر گفتین 1 میلیون شدی دیگه بسته، و از اون موقع شروع شد به کپشن های جهتدار، ادیت هایی که همش منو بخواین بده کنین. خیلی منتظرم ببینم که قسمت 2 سیزن 2 کیو دوست دارید این کار باهاش بکنید. از اول تا الان تا سر یه دختر دعوا میشد همه متعهد میشدن، خانم پرستو صالحی استوری میذاشت، همه عوامل فلان اینا همه متعهد میشدن واسه این طرف. یک بار از اول تا الان تو این 5 ماه هیچ کس پشت من نبود. ناعادلانه بود این جنگ. این کاری که با من کردید ناعادلانه بود. ادیت هایی که زدید، قسمت ها رو کات کردید. یهو طناز عصبیه داره حمله میکنه. خودم هم باشم از بیرون اینو ببینم میگم چه وحشیه، از باغ وحش آوردین. آقا چی شده که طناز رفته؟ طرف تو چشای من نگاه میکنه میگه بیزنسی، قبلش میگه تو خرابی، مادرت فلانه، اینا رو چرا نمیذارین؟ چرا؟ آقا مشکلتون با من چیه؟ بگی مشکلتون چیه شاید بتونیم حلش کنیم. فقط کارما جوری عمل میکنه داخل این برنامه که صدم ثانیه رحم نمیکنه به نفر. اون از محدثه که دیشب گریه کرد، اینم از طناز که کارمای
تمام حال بدیاشو داخل برنامه عشق ابدی الان داره پس میده و میبینید که شاهین نه برنده عشق ابدی شد، نه پول گیرش اومد، نه دوست دختر درست حسابی گیرش اومد. یعنی کارما امون نمیده، درجا میزنه. لامصب این کارما چیه؟ بعد از این استوریای طناز و شاکی شدن از عشق ابدی و ادیتور، الهه میاد یک استوری میذاره و میگه که ادیتور اگر میخواست صحنه سازی بکنه به این قشنگی در نمیومد، پس خواست خدا بوده و چیزی که عیان است چه حاجت به بیان است. و خود طنازم حتی اینم میگه که بنده همچین دختری رو ببینم میگم وحشیه. طناز ما حسابی داریم میگیم شما وحشی هستین، شما قبول نمیکنی. از اول تا الان داستان همین بوده، از اول تا الان، و حق میدم اونایی که از من بعدشون بیاد، حق میدم. آقا چرا قسمتی که بهار رفت رو تخت دکتر شکون تختو یا دانیال رفت وسایل بچه‌ها شکون نیست؟ جاهایی که خانم صالحی اومدن پای استخ گفتن ترانه فحش خار مادر نده، شما آیا دیدید تیکه‌ای که ایشون فحش خار مادر داد؟ نه. یکی رو باید خوبه کنن، گناه داره. بعد میری به عوامل میگن که خب اگه میذاشیم که هیچ شخصیتی واسه اینا نمیمون، خب منو بده کنین که واسه اونا شخصیت نمونه. من خودم به شخصه این شخصیتی که از من ساختن توی عشق ابدی یا از بیرون میبینم میگم این چیه؟ شما خودتون میدونید با سانسور و کات و ادیت میشه چی و به چی تبدیل کرد. آقا جایی که طرف داره با من حرف میزنه به من توهین میکنه نیست، جایی که علی به من فحش میداد نیست، جایی که ترانه رد میشد فاک نشون میداد نیست. چرا؟ آقا من جواب میخوام، واقعا جواب میخوام. توی 100 قسمت سکوت کردم، بس دیگه جواب بدین. الان اسم این برنامه چیه؟ عشق ابدی. شما آیا از اول تا الان عشقی دیدید؟ اصلا منو شاهین ازشون بده، اصلا شما از ما بدتون میاد. اوکی. از بقیه دیدید؟ از بقیه جز دعوا و فحش خار مادر و جنجال و حاشیه و نمیدونم دریوری و اینا چیز دیگه دیدید؟ نه. چرا جایی که من و شاهین داریم با هم شوخی میکنیم، داریم کرم میریزیم سر هم، لج و لج بازیه، اول آخرش کات شده، وسطشو گذاشتین یو کپشن نمیدونم نخواستن شاهین نسبت به طناز، شاهینی که طناز رو نمیخواد. آقا آروم باشید. منم یه دخترم، 23 سالمه، اشتباه کردم توی همچین برنامه شرکت کردم. چه مشکلی با من دارید؟ چرا همه تیم شدید به طناز بزنید؟ هیچ کدوم از اون آدمایی که اولش دنبال من راه افتاده بودن الان نیستن. دوستان نظر شما چیه؟ حالا بعد از این ماجرا ترانه میاد چند تا استوری میذاره و میگه که این آدم یعنی طناز میومده با رل سابق ترانه چت میکرده و بهش آمار میداده که به روی من اسید بپاشن و این خیلی وحشتناکه و 100% طناز داره کارمای این کاراشو میده. پس نتیجه میگیریم این کارا مناسب طنازه و لایق خودش هست. بچه من شکایت کردم، به وکیلم دادم، همه این کارا رو کردم، اصلا مشکل نیست، فقط پیجش رو ریپورت کنین. بچه من رفتم پیش اداره پلیس، رفتم شکایت کردم، وکیل داره پیگیری میکنه، باید ولی این پیجش بسته بشه. فکر میکنه خیلی آدم خفنیه. چی فکر میکنین چرا دارن این کارو میکنن؟ چون داره جیر میخوره. آخه همه هیتا همه فوشا واسه طنازه و طناز الان داره خودشو میخواد مثلا بگه آره من خیلی خفنم و آبروی منو ببر. که چی؟ آبرومو ببر، تو خودت خراب میشی. اینم از ویدیوهای جنجالی امروز که حسابی ترکونده بود. خلاصه که رسیده بود به آخرای برنامه، طناز سکوتشو شکست. نظر شما چیه دوستان؟ هر چقدر با این ویدیو حال کردین لایک و سابسکرایب یادتون نره و تا یه ویدیوهای دیگه خدا نگهدار.